درود به شما و افغانستان 1400 از شبکه جهانی یک با من رشاد زریر خوش آمدید. 50مین نشست سازمان همکاری اسلامی. از اشتراک افغانستان در این نشست تا انتظارات از برآینده آن. مولوی امیرخان متقی وزیر امور خارجه امارات اسلامی طی یک سفر رسمی به یواندا پایتخت کامرون سفر کرده است تا در 50مین نشست وزیران خارجه سازمان همکاری اسلامی شرکت کند. حافظ احمد زیاد تکل سخنگوی وزارت امور خارجه گفته است مولوی متقی در حاشیه این نشست با شمار از وزرای خارجه کشورهای عضو دیدار و گفتگو خواهد کرد و همچنان گفتنی است که موضوع این نشست زیر ساختهای حمل و نقل و توسعه آن برای مبارزه با فقر و ناامنی است. اما چشمانداز این نشست برای افغانستان چیست و جایگاه افغانستان در میان کشورهای اسلامی چگونه ارزیابی می شود؟ در این برنامه به دنبال پاسخهای این پرسش خواهیم گشت با مهمانانم دکتر حمیدالله مفید آگاه روابط بین الملل و استاد دانشگاه از طریق اسکایپ در برنامه با ما هستند و همچنان استاد حکمت الله فیاض جامعه شناس و همچنان آگاه مسائل سیاسی در استدیو. آقای فیاض به برنامه خوش آمدید و بیایید ارزیابیتان را از نشست های اینچنینی به ویژه نشست سازمان همکاری اسلامی داشته باشیم که چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با درود احترام خدمت شما جناب آقای ضریر، همکاران شما و بینندگان عزیز و همچنان مهمان برنامه. خب آنچه که ما تجربه کرده ایم و در طول تاریخ سیاسی افغانستان و مخصوصا در دوران امارت اسلامی، نشست های جهانی و بین المللی به ارتباط افغانستان به طور مستقیم یا غیر مستقیم برگزار شده است، آنچنان برایند و نتیجه مطلوب و مورد انتظار برای ملت افغانستان و مردم افغانستان نداشته است. گرچند که خالی از فایده نبوده است و این به معنای این نیست که هیچ گونه تأثیری در بهبود وضعیت افغانستان یا بهتر شدن وضعیت افغانستان به مرور زمان این گونه نشست ها نگذاشته است. اما آنگونه که انتظار مردم افغانستان است و آنگونه که لایق حال ملت افغانستان است و آنگونه که از نهادهای بین المللی و مخصوصا نهادهای اسلامی بین المللی انتظار می رود، این انتظار برآورده تا هنوز نشده است. چون اون انتظار و اون وضعیت مطلوب از نظر شما چی است؟ خب موضوعات زیادی در این قسمت می شود مورد تجزیه و تحلیل قرار بگیرد، از آن جمله این که افغانستان به عنوان یک جامعه اسلامی یا کشور اسلامی و نظام موجود در افغانستان به عنوان یک نظام اسلامی در جوامع جهانی و مخصوصا جوامع اسلامی مورد پذیرش و تایید قرار بگیره، که البته این بستگی دارد به دو طرف قضیه. یعنی ما نمیتوانیم که فقط نهادهای بین المللی و در اینجا سازمان همکاری اسلامی را مورد انتقاد قرار بدهیم و بگوییم که این کمکاری از نهادهای اسلامی و در این حال بین المللی است. بله، این به دو طرف قضیه برمیگردد، اما نقش نهادهای اسلامی بین المللی برای رسیدن به این هدف که افغانستان به عنوان یک کشور اسلامی باید جایگاه خودش را آنگونه که باید و لازم است در جامعه اسلامی داشته باشد و در جامعه جهانی، اینها نقششان این است که هم می توانند با عنوان یک اهرم فشار روی دستگاه حاکم در افغانستان عمل کنند، تا اینکه اگر احیانا نواقص وجود داره، عواملی وجود داره، موانعی وجود داره که نمیگذارد این کشور به عنوان یک کشور مطلوب اسلامی در جامعه جهانی و اسلامی پذیرفته شود، اینها را برطرف کنه. درست. با توجه به پیشینه فعالیت‌های چند دهه‌ای همین سازمان همکاری اسلامی، فکر می‌کنید
شکلگیری نشست ها و گردهمایی های سران کشورهای عضوش واقعا به چی هدف و مرادی میتونه باشه و چه انتظاراتی میتوان داشت؟ خب سازمان همکاری اسلامی در واقع آنگونه که از نامش پیداست یک سازمان بین المللی و در عین حال بین الاسلامی است، یعنی بین دول و ملل اسلامی. به این اساس خب هدف از تشکیل این سازمان و همچنان نشست هایی که توسط این سازمان صورت میگیرد بیشتر در واقع حل مشکلات جامعه اسلامی و تسهیل در راه پیشرفت و ترقی جامعه اسلامی در بخش های مختلف است. درست. مثلا برای افغانستان، برای رفع مشکلات افغانستان چه انتظاراتی میتوان داشت ازشان؟ خب ببینید افغانستان فعلا دچار مشکلات زیاد است، این یک واقعیت است. ما اگر با عینک واقع بین به افغانستان نگاه بکنیم واقعا افغانستان دچار مشکلات هست. از جمله چی؟ مثلا فقر در افغانستان فعلا شدیداً وجود داره، یعنی ما شاهد نه تنها فقر نسبی که در افغانستان، شاهد فقر مطلق هستیم که اگر مثلا کمک های جامعه جهانی نباشد ما شاید شاهد فاجعه انسانی در افغانستان باشیم در آن صورت. بنابراین فقر که یکی از موضوعات جدی مورد بحث این نشست هم هست. بله دقیقا در این نشست هم روی این موضوع صحبت می شود و راه های حل برای آن جستجو می شود و انتظار این است که افغانستان به عنوان یک کشور آسیب پذیر و یک کشوری که واقعا در طول تاریخ در بستر فقر زندگی کرده است باید این سازمان تمرکز شدید خودش را روی این موضوع داشته باشد و تا اینکه با کمک سازمان های اینچنینی این گونه مشکل از کشورهای اسلامی رفع شود. تشکر، به شما برمیگردیم. جناب دکتر مفید گرامی، جایگاه امروزی افغانستان در میان همه کشورها به ویژه کشورهای اسلامی را چگونه بررسی میکنید؟ اجازه بدید جناب زریز عزیز اندیشمند فرهیخته، حضور شما مهمان گران ارجتان جناب فیاض، همکاران تکنیکتان و بینندگان گران ارج تلویزیون یک از جرفای دل تقدیم کنم. درود ما جاودانه خود بود. درود به شما. اما پس از آن بیایید بنگریم اول این نشست امروزی چی است. اجازه بدید یک روشنی سر نام نشست امروزی بیندازم باز پیش میره. کنفرانس کشورهای اسلامی که در سال 1969 در کشور المغرب و مراکش ایجاد شد در رباط به منظور ایجاد مناسبات و تحکیم دوستی و همزیستی و همفکری و هم اندیشی در کشورهای اسلامی ایجاد شد. در سال 1974 اینا یک منشوری را به تصویب رساندند که این منشور برگرفته از ماده 132 منشور سازمان ملل متحد است. در این منشور 14 فقره ای ما در ماده 3 از این 3 ارگان منظم و تنظیم شده، یک نشست سران و رهبران و پادشاهان، دو نشست وزرای خارجه، سه نشست کمیته اجرایی یا دفتر یا دبیرخانه مرکزی. نشست رهبران و شاهان در هر 3 سال یک بار برپا میشه که ما 15مین نشست داشتیم و نشست وزرای خارجه در هر سال یک بار برپا میشه که ما امروز 50مین نشست وزرای خارجه کشورهای اسلامی همکاری اسلامی رو داریم. درست. کنفرانس کشور اسلامی در سال 1911 نامش به کشور همکاری اسلامی تغییر خورد و خاطر نشان میسازم که در همین منشور در ماده 3 از این فقره یکش میگه که این کنفرانس به منظور مبارزه علیه تبعیض نژادی، تبعیض قومی، تبعیض لسانی و تبعیض جنسیتی ایجاد شده. یکی از بخشاش مبارزه علیه استعمار، استعمار نمی و استعمار کنه، یعنی وظیفه اساسی کشور اسلامی در همین عرصه می باشه. دومین مسئله ده که ما میخوایم سریعا خاطر نشان بزنیم و بعد از اون توقعات ماست نشست 50مین وزرای خارجه کشور اسلامی چی خواهد بود، که همکاری اسلامی چی خواهد بود، اینو به خدمت شما عرض میکنیم. در نشستی که به نام 13مین نشست سران پادشاهان و رهبران کشورها که در کشور استانبول ترکیه برپا شد. درست. و البته خاطر نشان می‌دهم که 57 عضو داره و 5 عضو ناظر داره. روسیه، تایلند، ارزگوینا و چند کشور دیگه با اینا کشورهای ناظر هستند. در نشست 13مین از این که در کشور استانبول ترکیه برپا شد در 200 ماده
یا فیصله نامه اینا به تصویب رسانیدن که در این دست نامه از کشورهای عضو همکاری کشورهای اسلامی تقاضا شده که در سه عرصه در چندین عرصه مبارزه کنند. مبارزه اصلی از اینا مبارزه که در او دوامدار اصله فرقه گرایی های اسلامی بود. فرقه گرایی اسلامی را اینا تهدید کردن که در هیچ کشور نباید مسائل فرقه گرایی اسلامی دامن زده شود. دین اسلام باید یک دین یعنی واحد و مرادشان از وحدت گرایی در میان کشورهای اسلامی بوده؟ بدون شک یعنی فرقه گرایی های مثلا شیعه گرایی، سنی گرایی، حنبلی گرایی، مالکی گرایی، وهابیت گرایی و بالاخره گرایش هایی که در اسلام ایجاد داره اهل یجو که کشورها را معذب به مبارزه ساخته است و طی مبارزات گذشتهشان به نتایج مطلوب و ملموس دست یافتند؟ بدون شک تا حال متاسفانه میخواستم این معرض کنم که انو دست نیافتن. دومین مبارزه از اینا که بسیار مهم و عمده است و اجازه بدین که با تمام جرفای دل خاطر نشان بزنم، مبارزه علیه تبعیض نژادی، تبعیض قومی، تبعیض زبانی، تبعیض فرهنگی، تبعیض نژادی و تبعیض جنسیتی. آموزش برای حدسان در تمام کشورهای اسلامی باید فراهم شد. 200 ماده داره این و ماده یکی از ماده های بسیار مهم و عمده ای که میخوایم جدا خاطر نشان بسازم و ایست که مبارزه علیه تمام تروریسم و انتحار گرایی و این دو مسئله را در کنفرانس 13 مسیح که در سال 2016 تدویر شد سریعا خاطر نشان ساختن که علیه تمام ساختار انتحاری و تروریستی باید مبارزه خب درست شما اشاره کردین که اینها به نتایج مطلوبی دست پیدا نکردن در مبارزات پیشینشان. فکر میکنید با وجودی که 57 یا نزدیک 60 کشور اسلامی با هم متحد میشند و هر سال و هر سه سال بعد با هم جلسه می داشته باشند، چرا هنوز نمیتونن نتیجه قابل لمس داشته باشند؟ خاطر نشان میزم که نه سازمان ملل متحد و نه کنفرانس کشورهای یا کنفرانس همکاری اسلامی اینا صلاحیت های تطبیقی ندارن یا در اساس همی منشور 14 فقره ایشان دارای یک محکمه است که محکمه ازی در کشور کویت است و 6 قاضی داره و قاضی های ازنا از جانب کشورهای اسلامی یا کنفرانس یا همکاری اسلامی گزیده میشن. اینا تنها میتونن در صورتی که کشورها مراجعه کنن به اونا علیه یک کشور ادعا صورت بگیره. مثلا اگر پاکستان ادعا میکنه که گویا در افغانستان تی تی پی فعالیت میکنه و کشور تهدید میکنه، این میتونن در محکمه بکشن و در اون صورت باید هر دو طرف وکیل بگیرن و اسناد ارائه کنن. در غیر از اون تمام تصمیم از اینا روی ملحوظات حقوق بشر جامعه جهانی امثال از اون است. بنگرین ما یک مسئله دیگر هم باید خدمت شما عرض کنم که ما به نام اعلامی جهانی کشورهای اسلامی داریم که در سال 1990 در قاهره به تصویب رسید که حقوق بشر کشورهای اسلامی یا حقوق بشر اسلامی و در 2011 به تصویب رسید که این کنفرانس اعلامی جهانی حقوق بشر اسلامی مراجع و منابع فکری مشخص اعلامی جهانی حقوق بشر در او بازتاب شده. از جمله در او بازتاب شده مسئله حقوق مدنی و سیاسی شهروندان کشورها. یعنی در کشورهای اسلامی باید حقوق شهروندی و حقوق مدنی شهروندان جدا از جانب کشورها عضو رعایت شود و عضو رعایت از وی است داشتن احزاب سیاسی، داشتن اجتماعات، داشتن قانون اساسی، آزادی بیان، آزادی مسافرت، تمام از اینا در امی اعلامی جهانی حقوق بشر کشورهای اسلامی مطرح شده و تایید شده و خود امی همکاری اسلامی، کنفرانس همکاری اسلامی ICO معذب به تحقق و تنبیه قضیه است. یعنی باید کشورهای عضو بیده از من رعایت تطبیق کنه. متاسفانه شما میبینید در برخ از کشورهای تحقق نمیپذیره. تشکر. دوباره خدمت شما برخواهیم گشت. آقای فیاض در یک دقیقه اگر بتونید اشاره کوتاهی داشته باشید که دلیل این که افغانستان به قول اشارات نخستینتان نتوانسته به آنچه باید مسئولیتاش را رسیدگی بکنه در قبال یک چنین تعهدات بین المللی و عضویتش در یک چنین سازمان های چه بوده میتونه به ویژه وضع کنونی و نظام کنونی؟ خب اگر بخواهد یک نظام در یک به اسلام نظام بین المللی در اینجا کشورهای اسلامی پذیرفته شود و مورد تأیید واقع شود، باید انتظارات آن نظام را برآورده کند. ما و شما خب یک جامعه جهانی داریم، یک جامعه اسلامی داریم، در اینجا سازمان همکاری اسلامی داریم. نظام حاکم موجود در افغانستان اگر میخواهد از طرف کشورهای اسلامی و سازمانهای بین المللی اسلامی مورد تایید قرار بگیره، باید انتظارات مشروع و مطلوب آنها را که هم به نفع جامعه اسلامی است و هم به نفع کشور افغانستان و مردم افغانستان است باید برآورده کند. مثلا خب بله
برمیگردیم دوباره به شما بیننده گرامی، وقفه کوتاه داریم و دوباره برخواهیم گشت. باز هم خوش آمدید و ادامه میتیم بحث شما را. آقای فیاض، از وزیر خارجه امارت اسلامی و اشتراکش در این نشست و دیدارش با وزرای خارجه عضو چه چشم داشتی هست؟ خب امید این است که سازمان همکاری اسلامی با یک دیدی انسجام گرایانه طرف افغانستان ببیند و مشکل افغانستان را با به اصطلاح برنامه های مختلفی که روی دست میگیرد حل کند. و در واقع منظورم اینجاست که امارت اسلامی افغانستان را که حالا دچار احیانا مشکلات هست در این بخش، باید اینها را متقاعد بسازد که او مشکلات برطرف شود تا ای که افغانستان مشکلش حل شود. ببینید وقتی که امارت اسلامی افغانستان چشم داشت داره از یک نهاد بین المللی اسلامی و همچنان میخواهد که پذیرفته شود از طرف جوامع اسلامی و همچنان نهادهای اسلامی بین المللی، باید داشته‌هایی داشته باشد، دستاوردهایی داشته باشد که این دستاوردها هم مورد تایید دین اسلام باشه، در همسویی و همدلی با ارزش‌های اسلامی باشه، آنگونه که نظام ما نظام اسلامی است، و هم این که انتظارات بقیه کشورها را که طبیعتاً یک انتظارات اسلامی و دینی هست و نهادهای بین المللی را برآورده بسازد. ما در صورتی که خودمان را عیار نسازیم با آنچه که با انتظارات دیگران هست و او انتظارات هم دینی و اسلامی و مطلوب و مشروع هست، نمی توانیم که از آنها چشم داشته داشته باشیم و بخواهیم که آنها برای ما کاری بکنند. به خاطر اینکه ما در صورت می توانیم از آنها چیزی بگیریم که برای آنها هم چیزی بدهیم. البته دو طرف کشورها اسلامی است، دو طرف خب ارزش‌های اسلامی را احترام دارند و حتما انتظارات دو طرف اسلامی و مطابق ارزش‌های اسلامی خواهد بود. بنابراین باید دو طرف عملکرد متناسب داشته باشند تا اینکه به آنچه می‌خواهند برسند. تشکر آقای دکتر مفید. کشورهای عضو این سازمان برای فقر و ناامنی افغانستان هم به کاری انجام خواهند داد آنگونه که عنوانشان هست، یا بر اساس تعهداتشان و کنوانسیون های بین خودشان و محوریت مباحثشان که شما اشاره کردید اینها کار اجرایی آنچنانی نمیتوانند انجام بدن، نمیشه چشم زیادی بهشان دوخت؟ البته اشتراک سرپرست وزارت خارجه امارت اسلامی در این کنفرانس بیانگر از این است که باید اکیس خاطر نشان بسازم که در کنفرانس سیزدهمیش در پشاور ببخشید کنفرانس فاقلادش که در مرکز اسلام آباد مرکز پاکستان در باشد، در اوجه باوست که امیر خان متقی سرپرست وزارت خارجه نشست اشتراک کرده بود بجای بیرق طالبان بیرق جمهوری دوران کرزی و غنی برافراشته بود. این یک مسئله قابل یادآوری است که معلوم نیست در کنفرانس وزارت خارجه که دایر شده میشه در کامرون آیا واقعا بیرق امارت اسلامی خود بود یا نه. دومین مسئله ای است که مسائل مالی و بودجوی از این کنفرانس است. سازمان است، سازمان همکار اسلامی دارای بودجه معین و در این سازمان تقریبا 1.81 میلیارد انسان عضو است و یک بودجه بسیار کافی اقتصادی در عرصه‌های مختلف دارند که میتونن در افغانستان کار انجام بدن. بله، راه بردهایی که داره میتونن از این بودجه وافره که در وجود داره و منظور تنظیم امور تجارت مسائل ترانسپورتی در این مسائل و کمک های اقتصادی انجام بده. اما متاسفانه شما شاهد هستین که ما تا حال یک کمک بسیار محدود از کشورهای کنفرانس اسلامی داریم. البته رئیس از این که آقای حسین طه هست، حسین ابراهیم طه هم علاقمندی داره که بر افغانستان کمک صورت بگیره، اما انسجام از این کمک های آیا بلا آیوز خود بود یا
بات بانک جهانی اسلامی خواهد بود، قضای طویل مدت خواهد داد. اینا مسائل هستند که میتونند در خود کمیته اجرایی یا به اصطلاح از جانب هیئت دبیران یا دبیرخانه مرکزی کشورهای اسلامی هم تنظیم شود، سازماندهی شود. که البته اگر افغانستان، اول مشکل ترین کاری که وجود داره، افغانستان با اعلامیه های اخیرش جدن علیه تمام تصمیم و فیصله های کنفرانس کشورهای اسلامی یا همکاری اسلامی قرار گرفته. مثلا ما اجازه بدید که یک مثال بسیار کوچک خدمت شما عرض کنم. ما اخیرا قانون جدید به نام نهی عبر بالمعروف و نهی عن المنکر کشیدیم. بله. که در قانون جدید ما ماده 20 فقره 22 از این گفته که مناسبات با کافر، دست دادن با کافر و دوستی با کافر حرام و ممنوع است. و هیچ مسلمان حق نداره که در طبیع شهروند افغانستان که با کافر مناسبات بگیره، دوستی کنه و این حرام است. خب وقتی کشور ما غیره در کنفرانس جناب آقای مفید، درسته این در موارد داخلی بیشتر قابل تطبیق بوده و همواره سران حکومت امارات اسلامی تاکید کردند که آغوش ما برای جهانیان و برای کشورها باز است و ما حاضر به وسعت تعاملات سیاسی، دیپلماتیک و بازرگانی با همه کشورها هستیم. اینا فکر میکنید متناقضن با هم؟ بله، من خدمت شما خاطره میاست کدم که دو حالت صورت بگیره. یا اگر یه امر بالمعروف قانونیش وجود داره، این قانون متضاد جدی با مناسبات با کشورهای عیسوی، هندو، چین، ژاپن، هندوستان، امریکا و امثال از این داره، اگر میخواه که جمهوری امارات اسلامی طالبان در افغانستان مناسبات با کشورها بگیره، باید این معادله را نقض نفی کنه. چرا نه؟ خب اینا اشاره کردن که این قوانین برای کشور افغانستان که امارات اسلامی حاکم هست نافذ میتونه باشه و ما میتونیم تعاملاتمون را با کشور غیر اسلامی در ابعاد فراتر داشته باشیم. خب تضاد وجود داره، یعنی نقص یا ماده نقص شوه یا قانون یا اعلامیه جهانی حقوق بشر. و شما فکر میکنید همین مورد هم در نشست 50 هم مورد بحث خواهد بود یا مثلا در حواشیش؟ بدون شک من فکر نمی کنم که هیچ کشور اسلامی از جمله حتی عربستان سعودی موافق به این طرح و این تفکر باشند. این تفکر تفکر کاملا قبیلوی و زاده تفکر است که متاسفانه در افغانستان پدیدار شده و در هیچ کشور، یعنی 1.81 میلیارد مسلمان و 57 عضو سازمان ملل کشور اسلامی، هیچ کدام از این با این طرح موافق نیستند و این خود از یک تناقض وجود داره. من خاطر این ممنون آقای دکتر مفید. آها، برمیگردیم به شما آقای فیاض. شما چه فکر میکنید که موارد داخلی و قوانین نافذ و حاکم بر افغانستان میتونه بر روابط خارجی افغانستان یا حتی بر نشست هایی که افغانستان در اونا شرکت میکنه اثر بگذاره آنگونه که آقای مفید فرمودن؟ پاسخ کوتاهش این است که بله، میتواند تاثیر داشته باشد. ما پاسخ مفصل تر بله. ببینید، امارت اسلامی افغانستان نباید تافته جدا بافته از دیگر کشورهای اسلامی یا حتی جامعه جهانی خودش را فکر بکند، به خاطر که امروز ما در یک جامعه یا جهان زندگی میکنیم که به نام دهکده جهانی یاد میشود. بله. ناگزیر از تعاملات هستیم، ناگزیر از داد و گرفت هستیم، ناگزیر از رفت و آمد هستیم و ناگزیر هستیم که با هم دیگر، چه کشورهای اسلامی چه غیر اسلامی، داد و گرفت و رفت و آمد و تعامل داشته باشیم. بنابراین امارت اسلامی افغانستان باید یک سیاست متناسب با تمام کشورهای جهان و مخصوصا کشورهای اسلامی داشته باشد. و اینه که ما بیاییم قانونی را که منشأ دینی دارد، که ما و شما میدانیم منشأ دینی دارد، این را در واقع به دو بخش تقسیم کنیم، داخلی و خارجی. این در واقع متناقض است. این نمیتواند که چی مردم داخل افغانستان و چی مثلا جامعه جهانی را مجاب سازد. اگر افغانستان یک کشور اسلامی است و قوانین و اصول شرعی بر او حاکم است و یک کشور غیر اسلامی که قوانین غیر اسلامی بر او حاکم است، در بعد بین المللی اینها با هم رابطه داشته باشند، مسائل داخلی این دو کشور میتونه بر رابطه خارجیشان هم اثر بگذاره؟ دقیقا میتونه تأثیر بگذاره و همچنان این در واقع یک نگاه دوگانه به ارزش‌های اسلامی و دینی هست. ببینید، من گفتم که این قوانینی که در این اواخر طرح شده است، خب آبشخورش دین است.
مکتب اسلام است. وقتی که ما بیاییم قانونی را که برخواسته از دین اسلام است این را برایش به اصطلاح یک بام و دو هوا جور کنیم، این در واقع نوعی سوء استفاده میتوان از قانون باشد. در داخل آقای مفید منظورشان این است که همی قانون مسائلی در خودش داره و به باور اینها میتونه مسائلی داشته باشه که با در روابطش با کشورها اثر نادرست ایجاد بکنه و تناقض ایجاد کنه، اما نظر شما مشخصا چیست که امارت اسلامی میگه که قوانین داخلی ما مربوط به خودمان میشه، حاکم بر افغانستان است، اما ما آغوشمان و دستمان به رابطه و گسترش رابطه با جهان همیشه باز است، ما میتونیم تعاملات دیپلماتیک داشته باشیم؟ خب فرض کنید اینی که ما در واقع تعامل یا دست دادن فرض کنید با یک انسان غیر مسلمان را ناروا و ناجایز بدانیم، بعد بگوییم که این در داخل افغانستان قابل تطبیق است و یک قانون داخلی است، اما ما در بیرون از افغانستان با کشورهای غیر مسلمان میتونیم که رابطه داشته باشیم و آغوشمان بروی آنها باز است، هیچ گونه مشکلی نداریم. پس این چی باید کرد در همین مورد اگر تناقض وجود داره؟ من میگویم که نگاه امارت اسلامی باید به جهان و جوامع اسلامی در کل به جهان یک نگاه متناسب با شرایط روز باشد. اگر میخواهد که حتی اگر او در تناقض با شریعت اسلام باشه، آنچه که امارت اسلامی از شریعت اسلامی تفسیر داره و فعلا در افغانستان حاکم و نافذ هست؟ خب مشکل همینجاست که قرائت و تفسیری که از اسلام می شود نسبتاً قرائت و تفسیر غیر متعادله، غیر به اصطلاح روز است. یعنی ما امروز به یک قرائت بسیار بروزتر و امروزی تر از دین و اسلام نیاز داریم که متناسب با او بتوانیم تعامل من را با جهان امروز داشته باشیم. اگر ما یک قرائت کاملا سنتی و عقبگرا فرض کنیم از اسلام به نمایش بگذاریم و بعد به اساس او بخواهیم که با جهان امروز تعامل داشته باشیم نمیتوانیم، یعنی این تعامل اصلا برقرار نمیشه بر اساس آن. بنابراین باید سیاست امارت اسلامی با متناسب با شرایط روز باشه، نه ای که در تضاد با ارزش‌های اسلامی باشه. می شود قرائت بروز از دین اسلام انجام داد اما در تضاد با ارزش‌های اسلامی هم نبود و تعاملات خود را با جهان بر اساس اون قوانین اجرا کرد. تشکر جناب آقای دکتر مفید. پیشنهاد و نظر شما برای این که افغانستان هم بتونه بهترین بهره را از نشست‌های بین‌المللی به ویژه این نشست بجویه و ببره و در کنارش بتونه روابطش را با جهان گسترش بده و جایگاهش را در نظام بین‌الملل بالا ببره چه هست؟ اجازه بدین پیش از اون یک آیت از قرآن بخوانم و کوتاه ترجمه کنم و بعد به پاسخ شما پردازم. در قرآن آمده که ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين الذين يؤمنون بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. در این آیت میگه مؤمن، یهود، نصارا و صابئین که هر کسی دیگه ای که به خدا و روز آخرت تن و ایمان داشته باشه و کار درست انجام بده، عمل صالح انجام بده، بر اونا اجر و پاداش در روز آخرت و از درگاه خدا نامید نباشه. خود این بیانگر از این است که ما وقتی کافر میگیم به خدا میگیم اینا واجه های ساخته خود ما است. ما ببینیم که و صابئین و یهود و نصارا جز انسان آمدن در آیت کلام الله شریف. دست دادن با اونا، مناسبات با اونا حلال نیست، حرام نیست، حلال است. و همچنان در جامعه ما در کشور عزیزم افغانستان ما اهل هندو و سیک داریم. هندو باوران ما و سیک باوران ما انسان هستند. ما با اونا هیچ مناسبات نگیریم در داخل کشور همین قانون قابل اجرا نیست. البته بازنگری در این قانون وظیفه اساسی امارت سرپرست است که یک بازنگری جدی کنه و این قانون باید به جهان اعلامی جهانی بشر که به خاطر انسان و انسانیت است و به خاطر شهروندان عزیز افغانستان. اما در همین مورد اتفاقا آقای ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی واکنش نشان دادن و گفتند که اگر مسلمانی به این انتقاد داره امکان زوال ایمانش میره و اگر نامسلمان انتقاد داره گستاخی است.
در اینجا شما می‌بینید که ما آیت قرآن از ایشان خواندم. بله بله. آیت قرآن از ایشان گستاخی کار داره، نه نامسلمان بودن کار داره، نه گبر نصارا بودن کار داره. بهترین دوستان عزیز آیت قرآن از ایشان ببینن و ترجمه ایشان بکارد که کاملا دقیق و درست است. چه خوشبختانه ما در زبان عربی با ساختار دستوری زبان عربی و پیدایش زبان عربی تاریخ و خط همش واقعا خوشبختانه یک مقدار عقل کار میتن گردش کرده و زبان عربی رو مسلط با ترجمه و تفسیرش میفهم. با همال میام سر اصل مطلب شما. ببینین بله. تا اچ که در داخل کشور میگذره عامل ازی در بیرون از کشور واقعا تاثیر مستقیم داره. یک جامعه ما چنانچه که پیشتر جناب فیاض فرمودن افغانستان تافته جدا بافته از جهان اسلام نیست. ما 57 کشور اسلامی و تقریبا با چند کشور دیگه 61 کشور میشه با 5 از یک بگیریم 62 کشور اسلامی. ما با 62 کشوری که در اوج اسلام مسلط است مناسبات داریم. ما با کشور جهان اسلام داریم. تر تفکر خودی قبیلوی و قومی خود به نام زیر اسلام در جامعه جهانی کشیدن یا آدم واقعا کشور ما را جدا میساز از تمام منابع فکری انسانی و اسلامی جهان. ما انسان هستیم، جامعه جهانی ما انسان است، بشر انسان است. خداوند با الحمدلله رب العالمین آغاز کرده و قل اعوذ برب الناس ختم کرده. رب العالمین یعنی خدای جهان جهانیان. تشکر. چون این بحث شما خیلی خیلی بحث مهمی است، اجازه بدین بعداً عمیق‌تر بهش بپردازیم و بیننده های عزیز درنگ کوتاه داشته باشیم، دوباره برمیگردیم. باز هم به ادامه برنامه افغانستان 1400 خوش آمدید و آقای مفید میتونیم عمیق‌تر به بحث شما و پاسختان به پرسش من بپردازیم، بفرمایید. بدون شک مناسبات کشورهای اسلامی و جهان اسلام با افغانستان روی تمام اینمی منشور از کشورهای اسلامی است، روی اعلامیه های است که در اینجا تصویب رسیده. خدمت شما عرض کردم با ویژه اعلامیه 200 فقره ای که در کنفرانس استانبول سال 2013 به تصویب رسیده از جانب رهبران و سران کشورهای اسلامی که 50 عضو کشور اسلامی در اوج رهبران و سرانش به جز افغانستان اشتراک داشتند در اون به تصویب رسیده. یعنی سهم کشور افغانستان به تایید از اون که سال 2013 تمام 200 فقره و 200 موده فیصله ها را به تصویب رسانده باید کشور به اون شکل آماده و عیار شود. اگر افغانستان از تا یک بخش از او، از تمام بخش های از او و خصوص در بخش تعلیم و تربیه آموزش با دوشیزگان و کدبانوان کار کدبانوان در جامعه و بالاخره در تمام اعلامیه جهانی حقوق بشر از مسئله حقوق مدنی و سیاسی اتباع و شهروندان از اونا صرف نظر میکنه و کشور قانون اساسی کشور هنوز نساختن، بدون شک کشورهای اسلامی و جهان امیه بعد نشست کشورهای اسلامی 50 نشست وزرای خارجه هم نمیتونه بر افغانستان. پس شما فکر میکنید جناب آقای مفید که تعاملات افغانستان با جهان و بهره‌جوییش از یک چنین نشست‌های همش مربوط به کنش‌ها و واکنش‌های داخلی افغانستان و اقدامات دولت افغانستان در آنچه در مورد داخلی هست مرتبط باشه؟ بدون شک افغانستان نمیتونه که در داخل کشور یک قانون و در بیرون از کشور دیگه قانون داشته باشه. تمام قوانین ببینید، من خدمت شما عرض کردم که اعلامیه جهانی حقوق بشر و اعلامیه کنفرانس حقوق بشر کشورهای اسلامی در واقعا یک جایگاه پایگاه مهمی در بین کشورهای اسلامی داره. بر بنیاد امی اعلامیه جهانی کشورهای اسلامی است که به اسلامی کنفرانس کشورهای اسلامی همکاری های اسلامی ایجاد شده. باید این کشور خود با تمام اعلامیه جهانی حقوق بشری اعلامیه جهانی کشورهای اسلامی هم سو هم سان هم گام بسازد. درست. اما وقتی که در موارد داخلی همه کشورها تفاوت ها در رسوم و عنعناتشان، در قوانینشان، در قوانین جزئیشان، در دینشان، در این مسائل داشتیم که با هم دیگر متفاوت بوده، اینا چطور میتونه قابل بحث و تحلیل باشه؟ دین اسلام دین جهانی است، دین محلی نیست. یعنی ما نمیتونیم که دین یک دینی را که از عربستان سعودی برخواسته، از مکه معظمه برخواسته، از مدینه برخواسته، بعد به مکه معظمه آمده و به تعقیب از او حتی بزرگترین دولت روم بیزانس شرقی شکست میده و دین اسلام تا تمام جهان گسترش میده، این دین محلی نیست. ویژگی های محلی قومی قبیلوی است، تفکرات از اینا وابسته میشه به خود یک دولت. اما نباید اون تابع اسلام بسازیم. ببینیم ما دو مسئله را باید از هم جدا کنیم، دین و مناسبات قبیلوی، تفکرات قبیلوی را. این تا نمیتون در یک چوکات با هم گنجانیده شوند. بگذارید دین در جایش، بایست یک دین جهانی، دین اسلام یک دین جهانی است.
1.81 میلیارد انسان در این دین وابسته است و در 75 کشور اسلامی تقریبا 70 از این کاملا دموکراسی وجود داره، پارلمان وجود داره، مجلس وجود داره، شوراها وجود داره، رئیس جمهور، صدراعظم و کابینه انتخابی وجود داره، پارلمان ها وجود داره. این تمام از این در هیچ کشور اسلامی نقص نشده. حتی عربستان سعودی که دروازه های سیاست خود بسته بود باز کرد در اون جهان و بالاخره معتقد بری شد که ما باید اعلامی جهانی بشر رسمی بشناسیم. اینا نمیتونه یک کشور در قرن 21 در دورانی که ما با اصطلاح اتوماسیون یا تمام چیز اتوماتیک شده و جهان یا به یک دهکده خود تبدیل شده یک کشور جداگانه باشیم. ما باید قوانین جهانی، اعلامیه جهانی حقوق بشر، تمام کنوانسیون های ملل متحد در مورد کشور خود رعایت کنیم، احترام کنیم و بدیده بنگریم. در اون حالت است که هم مناسبات کشورهای اسلامی، هم همکاری کنفرانس همکاری اسلامی و همچنان مناسبات ما با جهان تامین میشه، کشور ما رسمیت شناخته میشه، کشور ما باید یک کشور درست اصلاح تامین میشه، جایگاه ما در جهان جهانی، در ملل متحد، در کنفرانس اسلامی تامش تثبیت میشه. شما فکر کنید که اگر بازم با رفتن سرپرست وزارت امور خارجه امیر خان متقی با کشور کامرون و در اونجا هنوز هم بیرق دولت قبلی باشه، این واقعا مایی عجیب است، شگفت انگیز خواهد بود برای همه جهان. ممنون. برای جمع بندی برخواهیم گشت به شما جناب آقای مفید و آقای فیاض گرامی. آینده جایگاه افغانستان در جهان اسلام و کلن جهان و نظام بین الملل را چگونه پیش بینی میکنید؟ من فکر میکنم که آینده افغانستان بستگی دارد به عملکرد امروز افغانستان. ما فردا آنچه را درو میکنیم که امروز بکاریم و عمل کنیم و کنش امروزی ما واکنش جامعه جهانی را فردا برای ما رقم میزند. ببینید، ما باور داریم که اسلام یک دین جامعه است، در تمام بخش ها حرف دارد، باور ما این است و این یک واقعیت هم هست. باور داریم که اسلام یک دین کامل است، یعنی یک دین پویاست، کمالیاب است، در یک زمان خاص مستقر نمیماند، ساکن نمی شود، بلکه این پویاست و در هر زمان میتواند پاسخگو باشد. ما باور داریم که دین اسلام دین فرازمانی و فرامکانی است. وقتی که باور ما این است که در نهایت اسلام یک دین فرازمانی و فرامکانی است، کامل و پویا و به اصطلاح تکامل بخش است و همچنان جامع است، بنابراین محدود کردن آن در یک جغرافیای خاص جفا به دین اسلام است. فرض کنید که در همین مواردی که صحبت می شود که غیر مسلمانان یا به اصطلاح کافران نجیس است، نباید با آنها دست داد، منظورتان از مواد همین قانون اخیراً توشیح شده است؟ بله، در همین مورد نظرهای مختلفی از طرف علمای اسلامی و کارشناسان دین اسلام وجود دارد. چرا ما نظری را بر نگزینیم که با شرایط امروز متناسب باشد؟ چرا اون نظری را انتخاب کنیم که او ما را امروز از جامعه جهانی و حتی کشورهای اسلامی دور بسازد؟ حتی ما رو منفور گفته که این قانون و دیگر قوانین فعلا نافذ در کشور نتیجه سالها و ماها بحث علمای مسلمان بوده. خب علمای مسلمان منظور کیست؟ اگر علمای مسلمان بیشتر علمای اسلامی افغانستان. علمای اسلامی افغانستان، بله. خب اگر ببینید یک نظر برخواسته از مشوره و مصلحت و بحث علمای اسلامی، در اینجا فرض کنیم علمای افغانستان باشه، باید لزوماً نتیجه این بحث مورد تأیید چندین کشور اسلامی، منظورم علمای کشورهای اسلامی باشد. چگونه است که مثلا یک کشور اسلامی علمایش بحث میکنه به یک نتیجه میرسه ولی هیچ عالمی از هیچ کشورهای اسلامی دیگر این نتیجه را نمیپذیره و قبول نمیکنه؟ بنابراین من باورم این است که ما اگر میخواهیم آنگونه که شما سوال کردید فردا مورد پذیرش جامعه اسلامی قرار بگیریم و جامعه جهانی، باید عملکرد امروز ما را متناسب با شرایط بسازیم. ببینید، ما نمیتوانیم که بخواهیم با جامعه جهانی باشیم، جامعه جهانی ما را قبول کنه، کشورهای اسلامی ما را قبول کنه، ولی حرف ما یک حرف جدا از حرف دیگر کشورهای اسلامی باشه. قانون ما
جدا و کاملا در خیلی موارد در تضاد با قوانین دیگر کشورهای اسلامی باشه، یا حرفی را که میگوییم عملا یا قانونی را که طرح میکنیم عملا دیگر کشورها را چه اسلامی چه غیر اسلامی از ما فرض کنید متنفر بسازه و ما را افراد نسبتا افراد. اما ما بزرگانی را داریم، ما در همین برنامه افغانستان 1400 آگاهانی را داشتیم که باورشان این بود که بقیه کشورهای اسلامی زیاد رفتار اسلامی ندارند و پایبند به منابع واقعی اسلامی نیستند و افغانستان کنونی هست که رفتار اسلامی زیاد نسبت به همه کشورهای اسلامی در جهان. خب همین قرائت انحصاری از دین اسلام یا یک جامعه اسلامی هست که مشکل ایجاد میکند. ببینید من قبلا گفتم اگر به ادامه آن میخواهم بگویم که اگر روند برخورد ما، رفتار ما، کنش ما با دیگر کشورهای اسلامی و کشورهای جهانی همین باشد که امروز هست، ما در بخش تعامل با کشورهای اسلامی و در بخش کسب جایگاه جهانی خود در جهان موفق نخواهیم بود. ببینید اینی که ما بگوییم فقط ما درست میگوییم و بقیه کشورهای اسلامی یا علمای کشورهای اسلامی همه نادرست میگویند یا نظامهای آنها نظامهای باطل هستند یا مسلمانان آن کشورها مسلمانان درستی نیستند، این در واقع جز انحصار قرائت به یک گروه خاص دیگه معنایی نداره. ید الله مع الجماعه، خب دست خدا با جماعت است، با اکثریت است. چطور است که ما یک تعداد خاص قرائت درست داریم ولی فرض کنید که 90% جهان اسلام، امت اسلامی یا بیشتر از آن قرائتشان از اسلام نادرست است. این من فکر میکنم نوعی انحصارگرایی است که به نفع نه نظامی فعلی افغانستان است و نه مردم افغانستان. هرچی که ما از این گونه قرائت ها و تفسیرها زیادتر داشته باشیم به همان میزان فاصله ما از کشورهای اسلامی بیشتر می شود و امید آنها برای این که افغانستان بهبود پیدا بکند به اصطلاح کاسته می شود، کاهش پیدا می کند و این است که ما همچنان در دریای از فقر، ناداری، عقب ماندگی و بی‌دفاعی باقی خواهیم ماند. ما امروز در واقعیت گپ این است که یک کشوری که توانمند دفاع از خود باشد نیستیم. این دلیلش همین است که ما خودمان را منحصر به فرد احساس میکنیم و قرائت‌های منحصر به فرد از اسلام میکنیم و جامعه اسلامی و دیگران از ما فاصله میگیره و هیچ گونه پیشرفتی در این زمینه نداره. ممنون از شما آقای دکتر مفید. دورنمای شما از نقش افغانستان در میان کشورهای اسلامی چیست؟ آیا میشود روز انتظار ای را داشت که افغانستان هم بتانه در کنار نزدیک 60 کشور اسلامی عضو این ساز بتانه یک کشور برجسته باشه و وزرای خارجه افغانستان که مثلا امروز آقای مولوی سب منطقی اونجا تشریف داره بتانه تاثیرگذار واقع شوند؟ بدون شک تا وقتی که ما یک خانه تکانی فکری و یک خانه تکانی داخلی در مناسبات انسانها مردم خود نکنیم، ما نمیتونیم که در جامعه جهانی کوچکترین جایگاهی داشته باشیم. توجه کنید وقتی ما ملل متحد میگیم اعلامیه جهانی حقوق بشر است، در اعلامیه جهانی حقوق بشر تمام وظایف دولت ها در برابر مردمش و شهروندانش مشخص شده. اگر ما وقتی کشور اسلامی میگیم جامعه اسلامی و کشور اسلامی، من پیشتر عرض کردم براتون که فقره 200 فقره تصامیم استانبول و خود به اصطلاح منشور شورای اسلامی همکاری اسلامی 14 فقره وجود داره. ما مناسبت خود شورای اسلامی با شورای عضو خود به اساس همین منشور، به اساس همین اعلامیه ها، به اساس همین مناسبات و بالاخره بر اساس اعلامیه جهانی حقوق بشر اسلامی تنظیم میکنند که در سال 1990 مصر به تشکیل رسیده. اگر کشور عزیز ما افغانستان میخواهد در جامعه جهانی و در کنفرانس یا همکاری های اسلامی جایگاه درخشان، جاودانگی و به اصطلاح بگیم جایگاه قبلی خود احراز کنه، باید کشور در تمام مناسبات داخلی، ارزش های معنوی جامعه، ارزش های مادی جامعه، در تمام از اینا یک بازنگری جدی کنه. قوانین مقررات در همین نشست
پیشنهادتان به مولوی متقی وزیر امور خارجه امارت اسلامی چیست که روی چی بحث های تمرکز بکنه که هم از سوی افغانستان ایجاد تاثیرگذاری بکنه و هم توجه کشورهای اسلامی را بیشتر جلب کنه؟ پیشنهاد به امیر خان متقی سرپرست وزارت خارجه امارت اسلامی است که باید در مناسبات خود در کشورها وعده های میانتهی نده، بگوید که اینمی کشور ماست، ما اینمی تو تصمیم گرفتیم، ما کشور هستیم که منحط به تفکر اسلامی ویژه قبیلوی خود و اینمی افکار قبیلوی خود در دین اسلام داخل کردیم، دل کس قبول میکنه دل کس نمیکنه، شما ما را کمک کنید. اگر جهان بپذیره که تفکر قبیلوی که ناشی و برداشت از جامعه از کشور اخیمانده مثل افغانستان است و اینو میخواد در جهان اسلام تطبیق کنه که البته قابل تحقق و تطبیق نیست و بالاخره جهان به این باور بسازه که اینمی است، در غیر از او جهان چشم بینا داره، هیچ نوع اعلامیه جهانی در مورد اسلام، در مورد دین، در مورد جامعه بشری، در جامعه حقوق ملی، حقوق دول، حقوق مردم نه زیر پای میکنی جان، نه علیه از میگذرن، نه هیچ. ما که خود تغییر نتیم تا که جامعه خود تغییر نتیم، ما قوانین و مقررات ما باید بر طبق از باشه. پیشتر من آیه 62 سوره بقره عرض کردم براتون، بله، که مناسبات انسان و جامعه جهانی رو با مناسبات مسلمان، یهود و نصارا بسیار منظم تنظیم کرده، مؤمن با اونا. خب ما باید در تمام اعمال خود بازنگری کنیم. در غیر از او ببینیم مناسبات داخلی و خراب، مناسبات امارت با مردم در حالت بسیار تضاد جدی و در جهان ما تجدید شده قرار خواهیم داشت. خیلی سپاسمندتان دکتر حمیدالله مفید، آگاه روابط بین الملل از طریق اسکایپ در برنامه، و همچنان حکمت الله فیاض، جامعه شناس و آگاه سیاسی، از حضورتان در استودیو، و سپاسگزار شما بیننده های عزیز هم که پای افغانستان 1400 نشسته بودید. تا دیدار فردا، بدرود.